من امیر هنرمندم. تو این ویدیو قراره در مورد لاجیکال فانکشن ها صحبت بکنیم که شامل and, or, if, else if, else, then و case و when هست که هر کدوم یه کاری رو براتون انجام میدن. تو بخش اول من خیلی ساده میخوام بیام یه کاتگورایزی داشته باشم، مشتریایی که بالای $20,000 از من فروش رفتن یه خروجی یه تگ بهشون بدم. خب میایم روی ستون سلزمون آخر جدول کلیک راست کریت کلکیولیتد فیلد. بچه ما هنوز تو مبحث دیتا سورسیم، یعنی باز من توی دیتا سورس دارم این فانکشن ها رو بهتون توضیح میدم. روی مبحث ویژوالیزیشن هم تو ویدیو قبلی دیدیم، رفتیم فقط این که بدونیم از کجا داره اعمال میشه. فرق نمیکنه توی دیتا سورس باشه تو ویژوالیزیشن، ولی ما اینو تو بخش دیتا سورس توی چون کریت کلکیولیتد فیلدی که از بحثه دیتا سورس هست ما همینجا این رو براتون توضیح میدیم. خب تو بخش اول من میخوام بیام کاتگورایز کنم، میگم if، نگاه کنید فانکشن میگه if پروفیت بزرگتر از 0 then خروجی، else if بقیه مواد. من خیلی ساده میگم اگر سیلز من بزرگتر از $20,000 بود then بیا then خودش یکی از فانکشن هایی که موجوده میبینید که میزنی براتون میاره then توی خروجی به هم بده true. میای پایین در غیر این صورت else یکی از فانکشن های دیگه خروجی چی به هم نمایش بده. اینجا دیگه then نیاز نداره، اینجا بهش میدی false. هر شرطی رو که شروع میکنید آخرش حتما باید end موجود باشه. end رو حتما باید بذارید. The calculation is valid. بریم با همدیگه این موضوع رو ببینیم. true true false. یه دونه true من باید داشته باشم. بله کاملا درسته. فرمول هم میبینید که بالا توی دیسکرایب داره کامل بهتون نمایش میده. بریم ادیتش بکنیم، یه ذره سخت‌ترش بکنیم. اگر من چند تا شرط داشته باشم چی؟ اینجا به جای else میایم وارد else if میشیم. یه بار دیگه من پاک میکنم else if اگر سلز من بزرگتر از 15,000 تا بود then فانکشن then بیا خروجی چی به من نمایش بده. باز هم else if اگر این موارد وجود داشت سیلز بیا و بالاتر از 10,000 تا بود بیا توی خروجی یک مقداری رو به من نمایش بده و همینجوری تا آخر. میتونیم یه else هم بذاریم که در غیر این صورت اینا رو ندید بیاد و بهتون else در غیر این صورت بیا به من f برگردون و تمامی فاصله من اینجا بدم قشنگ میشه. اینجا رو بدیم n، اینجا رو هم بدیم b برامون بشناسه. اوکی میکنم. یه بار دیگه میام اینجا دیسکرایب رو میگیریم، میبینید که BFNT رو برای من کامل شناخت. حالا اگر بخوام شرطهای مختلفی داشته باشم چی؟ نگاه کنید قبل از then میگم and. بچه توی and ها تایپ نشد and فانکشن and توی اند ها بخش اول باید true باشه، بخش دوم هم true که جواب true رو بهت برگردونه. در غیر این صورت جواب false، یعنی جواب خروجی شما درست نیست. توی اور اینجوری نیست، یکی از سمت ها درست باشه جواب درست رو بهت برگردونه مگر اینکه دو سمت هم شرطتون اشتباه باشه. من اینجا پروفیت رو قرار میدم زیر 0. من یکی از چیزها یکی از رکوردام این شرایط رو داره. if سلز بالای 20,000 and profit زیر 0 then
توی خروجی نگاه کنید then توی خروجی بیا تی رو به من نمایش بده. هنوز باید اون تیه به قوت خودش باقی باشه. بریم ما هم دیگه موضوع رو ببینیم. بله اون یه دونه تیه اونجا کاملا درسته. حالا تعداد اند هایی که شما میخواید استفاده بکنید آیا محدود به یکیه؟ نه، هر تعدادی که میخواید میتونید اند قرار بدید و ازش استفاده بکنید. این مبحث ایف و اند و اور هم که کاری نداره. اگه من به جای از اور استفاده بکنم چه اولی درست میشه چه دومی جواب رو درست بهتون برمیگردم، مگر اینکه هر دوستم جواب غلط باشه که دیگه اونجا فالس رو بهتون برمیگردونه. بریم با هم دیگه فانکشن کیس رو ببینیم. ببین من اینجا چند تا سنترال دارم، وست، ایست، ساوث و میخوام برای هر کدومش بیام یه کاری رو یه خروجی رو نمایش بدم. من اینجا از فانکشن کیس استفاده میکنم. اینجاست. توی کیس اینجا نگاه کنید میگه فیلدت رو بده که حالت اون فیلد استرینگت رو بده، اون مقداری که میخوای بچرخی و خروجی رو که میخوای نمایش بدی. خب من اینجا میام از ریژن استفاده میکنم که اینه، بعد شیفت اینتر میام میگم when، ببین فانکشن when اگر وست بود دقیقا شبیه خودش وست بود بیا چی رو به من نمایش بده؟ then بیا تو خروجی یک رو به من نمایش بده. خروجی که من دارم میگیرم از این عددیه. اینجا هم بچه ها end باید باشه تا اون ارور رو ازتون نگیره. اینو با هم دیگه بریم ببینیم. حالا میتونید توی 4 تا شرط بذارید. بریم 4 تا رو ببینیم با هم دیگه. و خب میگم که اینجا بذاریم سنترال مرکزی و ایست. بریم با هم دیگه این موضوع رو ببینیم. اوکی، روی کلکیولیشن 8 بریم ببینیم چند تا رو باید واسه ما 4 تا رو شناخته باشیم. لود. خب یه دونه سینگل فقط اولی رو شناخته بقیه رو نشناخته. چرا؟ چون من همه رو عدد 1 وارد کردم دیگه. یه اشتباه نوشتاری، همه رو خروجی ها رو دادم بهش دن 1. این اگه من بکنمش 2، این 3 و این 4. بریم با هم دیگه ببینیم. یه بار دیگه دیسکرایب میگیریم میبینید. لود رو بزنیم به 1 تا 4. این هم از فانکشن کیس که میتونید به راحتی ازش استفاده کنید. مثل سویچ های بقیه نرم افزار هستش کارایش. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.